سرخط خبرها: مقام ایرانی نسبت به سوء استفاده برخی افراد از وضعیت مهاجران افغان هشدار داد. صلیب سرخ از بازگشت احتمالی 1 میلیون افغان دیگر از ایران تا پایان سال خبر داد. اوکراین از بزرگترین حمله پهپادی و موشکی روسیه خبر داده است. مقامات اسرائیل معتقدند ترامپ احتمالاً به حملات مجدد اسرائیل و ایران چراغ سبز نشان داده است. عباس عراقچی با وزیر خارجه عربستان سعودی در مکه دیدار کرد. چین انتقال سامانه‌های پدافند به ایران را تکذیب کرد. و 4 خدمه در حمله به کشتی یونانی در دریای سرخ کشته شدند. وزیران خارجه و دفاع ترکیه به اسلام آباد رفتند. وزارت خارجه پاکستان اعلام کرد که هاکان فیدان و جنرال یاشار گولر وزیر خارجه و دفاع ملی ترکیه بامداد چهارشنبه وارد اسلام آباد شدند. مشروع خبرها: با تجدید بازگشت مهاجران به افغانستان، معاون سیاسی و اجتماعی استاندار سیستان و بلوچستان به افغانها هشدار داد تا در برابر افراد خود را مامور معرفی می‌کنند هوشیار باشند. علیرضا شهرکی از مهاجران خواست از پرداخت هر گونه پول به این افراد خودداری کنند. این مقام ایرانی در سیستان و بلوچستان روز سه‌شنبه 17 سرطان از اردوگاه مهاجران در مرز میلک بازدید کرد و گفت که تمامی خدمات لازم به مهاجران افغان در این منطقه ارائه می‌شود. او همچنین مدعی شد که روند بازگشت مهاجران افغان به صورت داوطلبانه انجام می شود. آقای شهرکی افزود برخی افراد سودجو با پوشش مامور به خانه‌های مراجعه کرده و از این طریق اخاذی می کنند. معاون سیاسی و اجتماعی استاندار سیستان و بلوچستان گفت مهاجران افغان بدون مدرک نباید هیچ مبلغی پیش از تعهد مشخص شده در چارچوب روند بازگرداندن پرداخت بکنند. صلیب سرخ روز سه‌شنبه اعلام کرد تا پایان امسال احتمالاً 1 میلیون نفر دیگر از ایران به افغانستان اخراج شوند. بازگشت‌های گسترده که به گفته نهادهای بشردوستانه فشار سنگین بر نظام کمک رسانی وارد کرده است. بر اساس آمارهای کمیساریای عالی سازمان ملل در امور پناهندگان، از آغاز سال جاری تا اکنون بیش از 1.2 میلیون نفر از ایران به افغانستان بازگردانده شدند و این بازگشت‌ها از ماه گذشته پس از درگیری ایران و اسرائیل افزایش یافته است. رئیس نمایندگی افغانستان در فدراسیون بین‌المللی صلیب سرخ و هلال احمر گفت که در روزهای اخیر شاهد ورود اتوبوس‌های حامل افراد بازگشتی به گذرگاه مرز اسلام قلعه در ولایت هرات بوده است. او در نشست خبری در ژینو گفت ما پیش بینی می‌کنیم تا پایان امسال احتمالاً 1 میلیون نفر دیگر یا حتی بیشتر از ایران به افغانستان بازگردند. به نسبت با آینده به این افراد ابراز نگرانی کرد و افزود اکثریت این افراد هیچ اختیاری در بازگشت نداشتند. آنها را سوار اتوبوس کردند و به مرزها رساندند. افغانستان همکنون با یک بحران انسانی روبروست و نهادهای امدادی نگرانند که ورود شمار بیشمار از بازگشتی‌ها از ایران در کنار صدها هزار نفر دیگر که تحت فشار از پاکستان بازگردانده شدند وضعیت کشور را ناپایدارتر کند. مقام صلیب سرخ گفت که از 31.4 میلیون دلار کمک درخواستی جهت کمک به افغان‌های بازگشتی در مرزها تنها 10% تامین مالی شده است. به این وضعیت نگرانی‌های را درباره توانایی ادامه حمایت از بازگشتی‌ها ایجاد کرده است. بابر بلوچ سخنگوی کمیسیون عالی پناهندگان سازمان ملل گفت که روزانه ده‌ها هزار نفر از ایران وارد افغانستان می‌شود و تنها در روز 4 جولای بیش از 50,000 نفر از مرز عبور کردند. اوکراین اعلام کرده است که روسیه بزرگترین حمله موشکی و پهپادی خود را روز چهارشنبه به قلمرو این کشور انجام داده است. نیروهای هوایی اوکراین اعلام کرده است که روسیه 728 پهپاد و 13 موشک به سوی این کشور شلیک کرده است. خبرگزاری رویترز گزارش داده است که سیستم پدافند هوایی اوکراین توانسته است 718 پهپاد و 7 موشک روسیه را رهگیری و منهدم کند. در مورد تلفات احتمالی ناشی از این حملات جزئیات در دست نیست. رویترز نوشته است که این حمله روسیه رکورد جدید حمله موشکی و پهپاد را ثبت کرده است. روسیه روز یکشنبه هفته گذشته هم بیش از 500 موشک و پهپاد به سوی اوکراین شلیک کرده بود. دو منبع آگاه به اکسیوز گفتند که مقامات اسرائیلی بر این باورند در صورت از سرگیری فعالیت‌های هسته‌ای ایران، ترامپ احتمالاً به حملات نظامی مجدد اسرائیل علیه جمهوری اسلامی چراغ سبز نشان دهد و گفته آنان اسرائیل نیز خود را برای اقدام نظامی مجدد علیه ایران آماده می‌کند. مقامات اسرائیلی میگویند نتانیاهو می‌خواهد با ترامپ به تفاهمات درباره مذاکرات هسته‌ای آینده آمریکا با ایران دست یابد و درباره سناریوهایی صحبت کنند که حملات نظامی جدید را توجیه می‌کند. ترامپ پس از پایان جنگ 12 روزه بین اسرائیل و ایران دوباره گفته که اگر ایران غنیسازی یورانیم را از سر بگیرد، ایالات متحده ممکن است در آینده دوباره به ایران حمله کند. به گفته منابع ایران درمر، وزیر امور استراتژیک اسرائیل، در جلسات خصوصی به مقام‌ها گفته که حکومت ترامپ در شرایط خاص از حملات جدید اسرائیل به ایران حمایت خواهد کرد. یکی از شرایط تلاش ایران برای خارج کردن یورانیم با غنای بالا از تأسیسات آسیب دیده در فردو، نتنز و اصفهان است. شرط دیگر این است که ایران بازسازی برنامه هسته‌ای خود را آغاز کند.
خبرگزاری رسمی عربستان سعودی گزارش داده که فیصل بن فرحان وزیر خارجه این کشور و عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی طی دیدار در مکه درباره روابط دوجانبه و آخرین تحولات منطقه گفتگو کردند. ساعت قبل سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام کرده بود که عراقچی در مسیر بازگشت از برزیل به تهران به عربستان سفر خواهد کرد تا درباره صلح امنیت منطقه رایزنی کنند. در این دیدار آخرین تحولات منطقه و تلاش‌ها برای دستیابی به امنیت و ثبات در آن مورد بحث و بررسی قرار گرفت. همزمان با انتشار گزارش‌های مبنی بر ارسال سامانه‌های پدافند هوایی پیشرفته از سوی چین به ایران پس از آتش بس با اسرائیل، سفارت چین در اسرائیل با انتشار بیانیه رسمی این ادعاها را رد کرده و آن را نادرست و خلاف واقع خوانده است. سفارت چین در گفتگو با روزنامه اسرائیل هیوم در واکنش به گزارش اخیر پایگاه خبری میدل ایست آی اعلام کرد محتوای این گزارش نادرست است. چین به طور اصولی با اشاعه تسلیحات کشتار جمعی و سامانه‌های پرتاب آن مخالف است و به طور مستمر بر اجرای دقیق رژیم‌های کنترل صادرات و عدم اشاعت تاکید دارد. در ادامه این بیانیه آمده است چین هرگز به کشورهایی که در وضعیت جنگی قرار دارند تسلیحات صادر نمی‌کند. به نظارت سختگیرانه بر صادرات اقلام، دو کاربرد نظامی و غیر نظامی اعمال می‌کند. به عنوان یکی از اعضای دائم شورای امنیت سازمان ملل، چین به صورت مسئولانه در قبال صادرات اقلام مرتبط با امور نظامی عمل می‌کند. این تکذیبیت در حال منتشر شده که پایگاه میدل ایست آی دوشنبه 16 سرطان در گزارشی به نقل از یک منبع دیپلماتیک عربی نوشت که دولت چین در هفته‌های پس از برقراری آتش بس میان ایران و اسرائیل در 24 جون سامانه‌های موشکی زمین به هوا پیشرفته ای را به ایران منتقل کرده و جمهوری اسلامی در ازای دریافت این تجهیزات محموله‌های نفتی به چین ارسال کرده است. این گزارش مدعی شد که انتقال تسلیحات از چین به ایران نشانه ای از گسترش همکاری‌های نظامی میان تهران و بیجینگ است و گرچه منابع عربی از بیان شماره دقیق سامانه‌های تحویلی خودداری کردند، اما تایید کردند که پرداخت‌ها از طریق ارسال نفت خام صورت گرفته است. منابع آگاه عربی همچنین میدل ایست آی گفتند که کشورهای عربی متحد آمریکا از این معاملات مطلع‌اند و کاخ سفید نیز در جریان تلاش‌های جمهوری اسلامی برای بازسازی زیرساخت‌های پدافند هوایی خود قرار دارد. رویترز به نقل از منابع خود نوشت در حمله متناسب به حوثی‌های یمن به یک کشتی تجاری در دریای سرخ دست کم 4 خدمه کشته شده و 2 نفر دیگر زخمی شدند. این کشتی تجاری که از سوی یک شرکت یونانی اداره می‌شد با پرچم کشور لیبریا در حال عبور از دریای سرخ بود. منابع امنیت دریایی به رویترز گفته است که کشتی ترنیتیسی با 21 خدمه فیلیپینی و یک خدمه روسی مورد حمله پهپادها و نارنجک اندازها از قایق‌های تندرو و شبه نظامیان حوثی قرار گرفته است. به گفته این منابع کشتی مذکور در حال حاضر در دریای سرخ سرگردان است و به یک طرف کج شده است. 2 شرکت امنیت دریایی در حال برنامه‌ریزی برای نجات خدمه این کشتی هستند. هنوز نه شرکت اداره کننده این کشتی و شبه نظامیان حوثی در مورد ابراز نظر نکردند. این دومین حمله متناسب به شبه نظامیان حوثی در یک روز به کشتی‌های یونانی است. وزارت خارجه پاکستان اعلام کرد که هاکان فیدان و جنرال یاشور گولر وزیر خارجه و دفاع ملی ترکیه بامداد چهارشنبه وارد اسلام آباد شدند. به گفته این وزارت، وزیران خارجه و دفاع ملی ترکیه در جریان این سفر به مقام‌های پاکستانی در مورد منافع مشترک دو کشور گفتگو خواهند کرد. وزارت خارجه پاکستان و ترکیه در مورد سفر وزیران ترکیه‌ای جزئیات بیشتر ارائه نکردند. پاکستان و ترکیه در سال‌های اخیر روابط استراتژیک نزدیک ایجاد کردند. دو کشور در بخش‌های مختلف از جمله نظامی، تجاری، اقتصادی، سیاسی و کمک‌های بشردوستانه همکاری دارند. در جریان درگیری‌های مرزی هند و پاکستان، ترکیه از حاکمیت ملی و تمامیت اراضی پاکستان در برابر حملات موشکی هند حمایت کرد. پیش از این رجب طیب اردوغان در ماه دلو سال گذشته از اسلام آباد دیدن کرده بود. وزارت خارجه آمریکا حمله شبه نظامیان حوثی یمن به 2 کشتی باربری یونان را به شدت محکوم کرد. تیمی بروز سخنگوی این وزارت در اعلامیه گفت که در این حملات 3 میلیون کشته شده و یک کشتی با محمولش به گونه کامل از بین رفته است. خانم بروز چهارشنبه 18 سرطان افزود این حملات نشان دهنده تهدید مستمر شورشیان حوثی تحت حمایت ایران برای آزادی کشتیرانی و امنیت اقتصادی و دریایی منطقه است. در اعلامیه آمده است که آمریکا با تلاش‌هایش برای حفاظت از آزادی کشتیرانی و حمل نقل تجاری در برابر حملات تروریستی حوثی‌ها ادامه خواهد داد.